5 صبح به اتفاق آقا وحید مالمیر سفر جدید داریم میریم سمت آذربایجان غربی. الان هم داریم میریم کرج دنبال یکی از بچه‌ها برش داریم و سریع بریم سمت آذربایجان. یه همسفر دیگه هم ما داریم، آقا منصور. خوشحالیم که بالاخره ارادت که توی دنیای متفاوتی از اینستا فعالیت میکنه مخلصیم و همچنین اومدیم یه صبحونه بخوریم. بفرما آقا. آقا وحید گوش نشه آقا وحیدا جاتون خالی. مسیر حرکتمون از آزادراه تهران به زنجانه که بعد از زنجان از جاده فرعی ماهنشان به سمت آذربایجان میریم. تمیز شد. توی مسیرمون به تخت سلیمان آذربایجان گفتیم یه سری هم به این کوههای رنگی زنجان بزنیم. موقعیت مکانی کوههای رنگی رو روی نقشه می‌بینید. این تصویری که دارید می‌بینید دقیقاً کنار آزادراه زنجان تبریزه. 100 کیلومتر از زنجان فاصله داره و 190 کیلومتر هم از تبریز. اینجا جزو آذربایجان شرقی به حساب میاد و محوطه‌ای که این کوههای رنگی وجود داره قسمتیش توی آذربایجان شرقیه و قسمتیش هم توی استان زنجان. یکی از مکانهایی که پتانسیل بالایی داره برای جذب گردشگر، ولی خیلی ها فقط از کنارش رد میشن و میرن و اونطور که باید شناخته شده نیست. ساعت 5:30 حدودا بادم شدید میاد. بریم یه سری گشتی توی مجموعه بزنیم و اینجا رو بهتون نشون بدم. تخت سلیمان اگر بخوایم نام اصلیش رو بگیم، این منطقه معروف به و منسوب به آتشکده آذرگوشسپ است. آتشکده آذرگوشسپ به جهت
یکی از سه آتشکده معروفی که مربوط به دوره ساسانیان هستش، نامگذاری اصلی اینجا آتشکده آذرگوش هستش. اما نام تخت سلیمان در حدود 200-300 سال پیش هستش که به جهت در واقع اون بار مذهبی که اینجا تخریب نشه و باورهایی که تو منطقه داشتن اینجا رو به حضرت سلیمان منسوب کردن، در حالی که ما میدونیم که حضرت سلیمان اصلا ایران هم نیامده. اما آنچه که در مورد خود این مجموعه میخوام عرض کنم خدمتتون، در واقع اینجا چیز در حدود 12 هکتار هستش، بر یک پلان آنچه که ملاحظه کنید بیضی شکل هستش. این مجموعه دارای 38 تا برج و بارو هستش. از جمله آثاری که اینجا وجود دارد، عمده آثاری که هستش مربوط به دوره ساسانی ها هستش. اما در دوره کوتاه 600-700 سال بعد خدمت شما عرض کنم ایلخانان هم اومدن اینجا بر روی آثار دوره ساسانی ها ساخت و سازی کردن. قبل از ساسانی هم اینجا اگر من بخوام قبل از اونم به شما بگم، بله اینجا به جهت شرایط زیستی که وجود داشته، از جمله آب و هوای خوب، از جمله منابع زیستی، گیاهی، جانوری و منابع و معادنی که اینجا وجود داره، ما میتونیم بگیم خیلی قبلتر از دوره پارین سنگی میانه آثار و شواهد استقرار و سکونت رو ما اینجا داریم. بعد از دوره پارین سنگی میانه از جمله آثاری که اینجا شناسایی و کشف شده مربوط به دوره مانایی ها هستش. ما میدونیم که در واقع اینجا محوطه های شناسایی شده تو همین محدوده حریم مجموعه میراث جهانی تخت سلیمان مربوط دوره مانایی است. بعد از مانایی ها ما آثار و شواهد مادها و بعدش هم خدمت شما دوره های هخامنشی، یک روستایی بوده اینجا خود این مجموعه تخت سلیمان، و بعد از در دوره اشکانی ها هم یک مدتی استقرار و سکونت داشته. اما عمده استقرار و سکونت اصلی و ساخت و سازهای عظیمی که اینجا ملاحظه می‌فرمایید مربوط به دوره ساسانی ها هستش. همونطور که مهندس امان اللهی گفتن، اینجا یکی از 3 آتشکده مهم دوره ساسانی بوده که بهش آتشکده آذرگشنست میگفتن. 2 آتشکده دیگه، یکی آتشکده آذرفرنبق یا آتشکده کاریان که جنوب استان فارس و آتشکده آذربرزینمهر که خراسان رضوی میشه. آتشکده آذرگشنست مخصوص شاهان و جنگجویان بوده، آذرفرنبق مخصوص روحانیون و آذربرزینمهر مخصوص مردم عادی بوده. اسم سلیمان و تخت سلیمان رو روی مکانهای تاریخی زیادی دیدیم که گذاشته شده، مثل آرامگاه کوروش که با آرامگاه مادر سلیمان معروف بوده، یا زندان سلیمان توی محوطه پاسارگاد، یا قصر ابونصر شیراز که به تخت مادر سلیمان معروف شده بوده، که بیشتر هم به خاطر اهمیت این مکانها بوده که توی یه دوره خاصی تغییر نام پیدا کرده که یکی از دلایلش میتونه تخریب نکردن این مکانها باشه. این مکان از دوره صفویه به تخت سلیمان معروف شده و قبل از اون توی هیچ منبع تاریخی این اسم به کار نرفته. اسم اصلی تخت سلیمان شیز بوده. ابودلف جهانگرد عرب سده 10 میلادی از شیز بازدید کرده و در موردش نوشته: دیوار این شهر دریاچه‌ای را احاطه نموده که وسط آن به ته نمیرسد. از این دریاچه 7 نهر جاری است که هر یک به آسیابی میریزد و سپس از زیر دیوار بیرون میرود. الان 2 تا از این نهرها وجود داره. عده‌ای از مورخان ایرانی و عرب هم شیز رو زادگاه زرتشت میدونن. شاید یکی از دلایل اهمیت این منطقه همین بوده. دریاچه تخت سلیمان حدود 6500 متر مربع مساحتشه. عمق دریاچه هم 112 متره که به خاطر املاح زیادی که داره قابل شرب نیست و فقط برای کشاورزی استفاده میشه. دمای آب دریاچه هم 21 درجه است که توی تمام فصلها ثابته. در مورد معماری خود مجموعه تخت سلیمان اگر بخوام عرض کنم خدمتتون، در واقع اینجا ما معماری رو به 2 بخش یا به 2 دسته تقسیم کنیم. یک معماری مذهبی که بنیادی ترین و اصلی ترین عامل شکل‌گیری اینجا این مباحث مذهبی هستش. عرض کردم در واقع مرکزی ترین یا
با اهمیت‌ترین این بنای مذهبی آتشکده آذرگشته است، به صورت چهارتاقی هستش. میتونه اشاره کنیم در کنار اون معبد آناهیتا هستش و خدمت شما کنم برای دسترسی به این فضاهای مذهبی اینا اومدن خدمت شما کنم یک ورود خروج تحت کنترلی که ما تحت عنوان دهلیزهای حفاظتی از این مجموعه مذهبی رو میتونیم بهش اشاره کنیم. پس با استفاده از این دهلیزها کسب اجازه رو میکردن، بعد ورود میکردن به بخش‌هایی که مورد نیازشون بوده. مهمترین بناهایی که توی این مجموعه ساخته شده آتشکده، معبد آناهیتا، ایوان خسرو که به سبک ایوان مدائن تیزفون ساخته شده و تالارهای تشریفاتی میشه اشاره کرد. طبق گفته ابودلف این آتشکده تا سده 10 میلادی روشن بوده، ولی دیگه مثل زمان ساسانی اون شکوه و عظمت خودش رو نداشته. بعد از سده 11 میلادی به مدت 2 قرن اینجا به کلی به فراموشی سپرده میشه تا زمانی که ایلخانان مغول سال 1256 میلادی روی کار میان و ایران رو تسخیر میکنن. به خاطر وجود مناطق سرسبز و آب و هوای معتدل، مراغه رو به عنوان پایتخت خودشون انتخاب میکنن که فاصله زیادی هم با تخت سلیمان نداره. یه ضرب المثل که میگه کمال همنشین در من اثر کرد. ایرانی ها بعد از مدتی روی مغول‌ها این تأثیر رو میذارن و بعد از تخریب‌ها و کشت و کشتارها شروع به ساخت و ساز میکنن که البته وجود وزیران ایرانی مثل خواجه نصیرالدین طوسی توی دربار رو نمیشه بی تأثیر دونست. البته اینم بگم که همه این ساخت و سازها توسط مهندسان و معماران ایرانی انجام میشده. تخت سلیمان هم یکی از اون مکان‌هاست که به عنوان شکارگاه دوباره بازسازی میشه و روی سازه‌های ساسانی دوباره بناهایی رو میسازن. توی دوره صفوی هم اینجا به عنوان یکی از ییلاقات و شکارگاه‌های شاهان صفوی مورد استفاده بوده. طبق گزارش‌های قاضی احمد قمی که لقب سلیمان مکان رو به شاه اسماعیل اول داده بوده و بازدیدهای زیادی که شاه اسماعیل از این مکان میکنه، اینجا به تخت سلیمان معروف میشه. از زمان شاه طهماسب اول که پایتخت از تبریز به قزوین انتقال پیدا میکنه، از اهمیت تخت سلیمان کم میشه و دوره شاه عباس اول که پایتخت به اصفهان میره، دیگه هیچ استفاده ای از تخت سلیمان نمیشه و تقریبا از بین میره. تصویر رو توی تخت سلیمان دیگه تموم شد. داریم میریم سمت اقامتگاه. همین روستا نصرت آباد کنار تخت سلیمانه. اینجا گرفتیم، حالا بریم میبینیم از نزدیک. بچه‌ها خسته آقا وحید خسته نباش، آقا منصور خسته نباش. ببین برفشو ببین، عکسشو فردا بیام اینجا نمای زیبا داریم اینجا رستورانشه. امروز قرار بود صبح زود بلند شیم بریم زندان سلیمان رو ببینیم که هوا خوب باشه. حالا کنه هوا خوبه اینجا چون منطقه تقریبا سردسیر میشه دیگه، ولی خیلی خسته بودیم. دیروزم تو راه بودیم و رفتیم چند جا نشد. اینجا هم اقامتگاه آتر هست گرفتیم. دیشب اومدیم کلا اینجا معلوم نبود، ولی ببینید کلا همش باغ است و زمین کشاورزی. اونم زندان سلیمانه که اونجا هم حالا میریم میبینیم. صبح بخیر آقا. به به به، چه لباس زرد خوشگل، زرد قناری ها. رسیدیم پای کوه زندان سلیمان. بریم ببینیم این بالا چه خبره. سعید با این لباسش گم بشه قشنگ پیداش میکنیم سریع. این آثار سنگچینی هم که می‌بینید اتاق و تراس و انبار این چیزا بوده، مربوط به 1000 سال قبل از میلاد مسیح، دوره مانا. تخت سلیمان هم که از اینجا دیگه معلومه. رسیدیم به
اوه عجب اون گوش 87 بو گوگرد میاد ها. حس عجیبی داره راه رفتن کنار این گودال. این گودال هم مثل دریاچه تخت سلیمان قبلا پر آب بوده، ولی به خاطر گسلی که ایجاد شده احتمالاً آب این چشمه خشک شده. اطراف این کوه یه سری لوله های سفالی پیدا کردن که احتمالاً آب این دریاچه رو انتقال میدادن به مکانهایی که میخواستن استفاده کنن. پس اینجا هم هیچ ربطی به زندان یا حضرت سلیمان نداره. از زندان سلیمان دیگه حرکت کردیم، داریم میریم سمت مهاباد. غار آبی هست، اونجا بریم ببینیم. دیگه ارتفاع هم چون داره زیاد میشه طبیعت هم سرسبزتر و زیباتر میشه. خیلی قشنگ شده، هوا هم عالیه عالی. تازه رسیدیم شهر بوکان. آقا وحیدی که میبینید یه بچه های گشنشون بود، گفتن نهاری بخوری. علی اینقدر قول زد داره گشنگی تلف میشه. گفتیم اینجا نهار بخوریم بریم سمت غار آبی. آقا منصور هم پشت ساکت دست به سینه. گشنشون رفتنش. نهار رو هم اومدیم بوکان، رستوران البرز. آقا وحید رسید به نهار. خورش سبزی کوبیده و زرش پلو با مرغ. جاتون خالی. زیاد اهل معرفی کردن رستوران و اینجور جا نیستم، ولی کبابی البرز بوکان رو واقعا لذت بردیم از غذاهاش. هم کبابش هم قرمه سبزیش همه چیزش عالی بود، خیلی خوب بود. حتما اگه اومدید یه سر به اینجا بزنید. موقعیت غار آبی سهولان رو روی نقشه دارید میبینید که تا مهاباد حدود 45 کیلومتر فاصله داره. سهولان به زبان کردی هم به معنی یخبندان میشه. رسیدیم ورودی غار. یه مسیری هست باید پیاده روی کنید. ما با ماشین اومدیم. درشکه هم دارن اینجا. چه پله هم میخوره میره پایین. بچه حساب کن اینا اصلا مثلا پله که نبودی چیه، سوراخ ریزی بوده اینجا. رفتن ببینن چیه پایین. دما هوا هم که حدود 10 تا 15 درجه با بیرون تفاوت داره. تاریخ دقیق کشف این غار هم مشخص نیست، ولی ژاک دمورگان سال 1890 کروکی این غار رو کشیده.
وحید بپر. برو بالا. برو بالا. یفتی داخله. یک میزه. یک میز جلو. شما جلو بشین. چون کنده ترم جلوار بپوشید که این موقع اگر حوض آبتنی کردید رو آب وایس. رو آب وایس. آره. مخبر نمیگردید. آره یکی هم داد پشت تا زیر پا سرش شده کو این یک هفته رو میشسته خیلی آب اومده پایین. باش 1 متر اومده پایین. زمستون میره بالاتر یا کلا اومده پایین دیگه؟ فصل بهار میاد بالا ولی همون حدی که رفته پایین اونجا نمیره. بچه چه خوبه. 30 سانتی 40 سانتی. حد اکثر عمق آب 62 متر. عمیقه. 62 متر خیلیه. ماهی هم داره؟ آبش راحت داره، آفتاب نمیخوره، اکسیژنش هم کمه. اونجا زنده داخلا فقط زالو هستن، گاز درمانی هم نیستن، معمولی هم. باشی یه بار هم کفتر. چقدر قشنگیه. در ادامه سفرمون به آذربایجان غربی اومدیم روستای حسنلو. دیشب اومدیم اینجا، این اقامتگاه قاراپاپاق، روستای حسنلو. ما بریم یه تپه باستانی رو ببینیم که قدمت خیلی زیادی داره و یه کشف خیلی خیلی جالبی داخلش شده که حالا میریم میبینیم اینجا رو. قدمت تپه حسنلو به دوره عصر آهن برمیگرده و تا دوره ایلخانی ازش استفاده می شده. چیزای زیادی هم داخلش کشف کردم که یکی از مهمتریناش جام زرین حسنلو هست که یکی از زیباترین جام‌های کشف شده توی ایرانه. این تپه یه دژ بزرگ 2 طبقه بوده که برج و بارو داشته. مهمترین دوره سکونت این تپه مربوط به دوره ماناها میشه که قلمروشون رو روی نقشه دارید میبینید. این حکومت مثل دولت‌های همزمان خودش مثل اورارتو و آشور معروف نبوده و چون بین این 2 حکومت قرار داشته جنگ و درگیری زیادی هم بینشون اتفاق می افتاده. جام زرین حسنلو مهمترین اثریه که سال 1337 خورشیدی توی این تپه کشف شده. توی یکی از اتاقهای این مجموعه دست یه شخصی بوده که احتمال میدن زمانی که این مکان آتیش گرفته در حال غارت اینجا بوده یا یکی از محافظینی بوده که اشیاء گرانبهای طبقه دوم بنا رو داشته خارج میکرده که زیر آوار دفن شده. وزن جام حدوداً 950 گرم طلای خالصه، ارتفاعش هم حدود 20 سانته. حساب کنید 3200 سال پیش با امکانات اون زمان همچین جام ظریفی رو تونستن با این نقش‌های زیبا درست کنن که نشون از پیشرفت هنر فلزکاری و زرگری این تمدن میده. روی جام 3 خدا وجود داره که با عرابه به تصویر کشیده شده: خدای زمین، خدای خورشید و خدای هوا. نقش زنی هم که پشت عقاب هست یادآور افسانه آتانا، یکی از ایزدان بین النهرینه. از روی این نقوش میفهمیم هر کدوم از این نقش ها که روی جام هست مربوط به افسانه یا فرهنگیه که یا مربوط به اجداد ماناها بوده یا مربوط به افسانه یا خدایان اون زمان.
بعد از تپه حسنلو رفتیم سمت مهاباد. با بچه‌ها می‌خواستن چند تا چیز بخرن، رفتیم اونجا رو من فیلم نگرفتم. دم غروب شده اومدیم دریاچه ارومیه. خیلی از قسمت‌های این دریاچه متاسفانه خشک شده، فقط قسمتی ازش آب داره، ولی همین قسمتی هم که آب داره خیلی قشنگه واقعا. این هم اون قسمتیه که جاده‌ای که وسط دریاچه زدن جاده ارومیه به تبریز میشه. دریاچه ارومیه بزرگترین دریاچه داخلی ایران و دومین دریاچه آبشور جهان به حساب میاد. دلیل صورتی بودن این دریاچه هم وجود یه سری موجودات و جلبک‌هاییه که به صورت طبیعی سبز رنگ هستن، ولی توی فصل گرم به خاطر تبخیر زیاد آب و شور شدن بیش از حد برای تحمل شوری آب رنگشون قرمز میشه و رنگ دریاچه هم به این شکل در میاد. امیدوارم که از این ویدیو هم لذت برده باشید. ممنون میشم که ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. 2 ویدیو قبل از استان کرمانشاه رو هم میذارم بالای صفحه، پیشنهاد میکنم حتما ببینید. دمتون گرم، منتظر ویدیوهای بعدی باشید.